حضرت ابی بکرته روایت میکند که حبیب خدا گفتن الا انبئکم باکبر الکبائر. ای مردم مسلمان، حبیب خدا میگوید شما را خبر دهم که کلانترین گناه کدام گناه است؟ قالوا بله یا رسول الله. گفتیم بله ای حبیب خدا، بزرگترین گناه کدام گناه است؟ حبیب خدا چی گفتن؟ الاشراک بالله و عقوق الوالدین. و کان متکیا فجلس فقال الا و قول الزور فما زال یکرروها حتی قلنا لیته سکت. ابی بکرته میگوید گفتیم بله ای حبیب خدا، گناه بزرگ کدام گناه است؟ حبیب خدا گوید یکم شرکی به خدا آوردن، دویم کسانی که در پدر و مادرشان گناهکار میشوند، پدر و مادرشان احترام نمیکنند. الحمدلله که امروز چگونه ای که اولها شکایت ها از فرزندها داشتن، امروز خیلی پدر و مادرای هستند که ریزاگی از فرزندها دارند. و من همیشه به همه شما جوانای عزیز فقط پیشنهاد من همین است که پدر و مادراتون احترام کنید، به قدر پدر و مادراتون رسین. سخنهای وزبینه که بالای شما میگن تحمل کنید، برداشت کنید، انشاءالله خدا شما را اجر میدهد. هیچ وقت به سوی پدر و مادر زبان درازی نکن. اگر تو اخلاص ایمانت کامل باشد، پدر و مادر هرگاه خانه درآید تو پیش او خیزی، به خدا قسم انشاءالله آینده تو نیک است. احترامش کن، حرمتش کن. اگرچه وای تو عالم هم که باشی، وای بی سواد هم که باشد، وای در نزد خدا قدرش از تو بلندتر است. وای احترام کن. حبیب خدا گفتن یکم شرکی به خدا گناهی وزنین است، دویم حقوق پدر و مادر را پایمال کردن. لیکن ابی بکرته میگوید پیغمبر خدا وقتی این سخن میگفت تکیه زده بودند، از تکیه خیستند، در جایشان نشستند و چی گفتند؟ سیوم گناهی که خداوند گویم بنده را به سبب او عذاب میکند این دروغ گفتن است. فما زال یکرروها. صحابه میگوید درو پیغمبر تکراری و تکرار همین گپ میگفت، سخنی دروغ، سخنی دروغ، سخنی دروغ. حتی میگوید صحابه که لیته سکت، میگفتیم کاش که پیغمبر خدا خاموش ایستاد. یعنی اینقدر زیاد درباره سخن دروغ گفته. امروز بسیاری جوانا را میبینیم، بسیاری گویم کلانترا را میبینیم دروغ میگویم. حتی دروغ اگر به شوخی هم که دروغ گویم وای دروغ است. نابسته. من جمعه پیشین برای چی گفتم؟ جوانای عزیز، جوانای عزیز، شما در مکتبهاتون معلماتون دروغ نگویید. از ما سوال کردین که اگر دروغ گفته و آمده جمعه خانه ما گناهگار میشیم. شما گناهگار میشوید. شما دروغ نگویید. معلم هاتون هم فریب ندهین. وقتی تو معلم فریب دادی این یقین است زبان تو عادت میکنه، تو پدرتم فریب میدهی، تو مادرتم فریب میدهی، تو یار و رفیقتم فریب میدهی، همه را فریب میدهی. از این خاطر هیچ معلم هم فریب ندهین. همیشه در درساتون باشین، همیشه درساتون خوانین، همیشه کوشش کننده فعال باشین. من خودم اتستاتای من اگر شما تماشا کنین باور که من 3 ندارم از مکتب، همش 4 و 5 است. یگان 3 من در مکتب گرفتگی نیستم. ما 3 میگرفتیم به خدا قسم غمگین میشدیم. امروز جوان حاضره رو من از زبان روسی ها که یگان زبان دیگر میپرسم نمیداند پدر با روسی چی میشود. برای که وای چی است؟ وای بی پروا است. برای که وای معلم شب فریب میدهد. برای که وای گویم در درس ها فعال نیست. اما آینده ما چگونه میسازیم؟ چگونه میسازیم؟ این حس وطن دوستداری نیست. وقتی که متخصصای ما از دیگر وطن آیند وای وطن ما را آباد میکنند. هیچ وقت متخصصای ما باید از خود مردم ما باشد. دروغ این یکی از گناه های کبیره هست. السلام علیکم داملای محترم. بعضی شخصان میگویند که گناه میکنن، بعد میگویند که این گناه را خدا در تقدیر ما نوشته است. بگوید که گناه از کدام جانب است؟ سوال دوم، نوشیدن کواس ممکن است یا نه؟
سوال سیوم، چیزهایی که مست کننده هست حرام است. شیر اسب هم مست میکند، آیا حرام است؟ چهارم، گوشت جیره حرام است، در کسلی خوردن ممکن است یا نه؟ 4 سوال دارن، ممکن به همین انجام میتیم. یکم، گوشت جیره حرام است، خوردن او حرام است. علی خصوص مادرهایی که گپی مرا میشنوند با دقت گوش کنین. رسول اکرم میگوید ان الله لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم. خداوند شفای هیچ کدام شما را در مال حرام جدا کردگی نیست. از حرام شما شفا نمیابین. پیغمبر شما بر شما خبر داده است هیچ چیزی که حرام است، خواه خرس است، خواه جیره است، خواه صغیر است، خواه سنبقه است، یعنی اینها امروز در ما و شما دوایی شدگی هستند، اینها همش حرام هستند. خداوند بر اینها برای شما شفا گفتگی نیست میگه. از این خاطر سگ هم حتی استفاده میکنن، مگر فقهای ما و شما، علمای ما و شما گفتند اگر تمام حلال کرده خدا را استفاده کن. همه داروهایی که از امروز خدا را شکر طب ما و شما پیش رفته است، تمام دارو، تمام طبیبای خوبی هست که تمام کسلی قریب دوا دارند. شرط نیست که همین در حال تو خمکیت زده یا روغن خرس یا که مثال روغن صغیر بخوری، نه، بلکه تو این حلال کرده های خدا را استفاده کن. از حلال کرده های خدا که استفاده کردی شفا ندیدی، بعدا یگان شخص طبیب حاذق باشد یقین بداند که همین گوشت جیره در همین کسلیت فایده دارد، انا اون صورت برای تو جایز می شود. بعد حلال کرده های خدا را همش استفاده کردن، یک باره به حرام کرده خدا دست نزن که البته گناهگار می شوی. چیزایی که مست کننده هستند مثل میگه شیر اسب مست نمیکنه. اگر مست هم که کند این حرام نیست. نوشیدن کواس حلال است. کواس این درجه ندارد. کواس این مست کننده هم نیست. انا پیوه که درجه دارد حرام است. مثال آدمی که اگر پیوه را می نوشد، اگر مثال بگیم نیم سطیلش هم که اگر مست کند یک قطرش هم حرام است. لیکن کواس مست کننده نیست. و این سوال بالاگی کردن، من مختصرا جواب میگم. سوالی که کردن که بعضی انسان ها گناه میکنن و باز میگوین که خداوند در تقدیر من کشیده است. یعنی گناه از جانب کی است؟ آیا از خدا است یا از جانب من است؟ این باب تقدیر است. تقدیر بسیار یک مسئله مهمی هست که شاید که عقل ما و شما بر این نگیرد. حتی وقتی که حضرت عمر میگه با ملک شام رفت، در شام کسلی آب پرتایک بود. حضرت عمر داخل ملک شام نشد. مردم گفتن ای عمر، تو گفتن اگر داخل شو در ملک شام، اگر در تقدیرت باشد کسل بر تو میگذرد، در تقدیرت نباشد نمیگذرد. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم خیر یوم طلعت علیه شمس یوم الجمعه. پیغمبر خدا آفتاب هر دو جهان در این سخن مبارک خود میگوید بهترین روزی که در او آفتاب درخشان می شود این روز جمعه است. فیه خلق آدم علیه السلام و فیه ادخل الجنه و فیه اهبط الى الارض و فیه تقوم الساعه. پیغمبر خدا گفتند بهترین روز که در او آفتاب روشن می شود، درخشان می شود، این روز جمعه هست. و فضیلت این روز را هم بر ما و شما فهمانید. این روز همان روزی هست که پدر شما آدم خداوند پیدا کرد. در همین روز خداوند جان در وجود حضرت آدم داخل گردانید و در همین روز ادخل الجنه، در همین روز پدر شما حضرت آدم خداوند داخل جنت گردانید. و فیه اهبط الى الارض، پیغمبر خدا میگوید در همین روز به سبب خطایی که پدر شما حضرت آدم کرد
خداوند از جنت در زمین پرتافتش. و فیه تقوم ساعه، همان قیامتی که خدا بر شما میگوید این ساعت آتیه لا ریب فیها، قیامت آمدنی هست، در آمدن قیامت شک و شبهه نیست، در همین روز برپا می شود. و هو عند الله یوم المزید و کذلک تسمیه الملائکه فی السماء. رسول اکرم در دوام این حدیث چی گفتند؟ گفتند این روزی که ای بندگان شما نمازش میخوانین، این روز در نزد خداوند روزی مزید نام دارد، روزی دادن مکافات است، روزی دادن جزا است. حتی ملائکه های در آسمان این روز جمعه نه بلکه روزی یوم المزید میگفتند، روزی دادن جزای بنده مؤمن بوده است، روزی مکافات گرفتن ما و شما بوده است. و هو یوم النظر، در دوام حدیث پیغمبر خدا گفت این روز روزی نظر کردن است. و چی؟ الی الله، الی وجه الله، الی الله تعالی فی الجنه. وقتی که جنتی ها داخل جنت می شدند، هر روز جمعه دیدار پروردگار خدا نگاه می کردند. در همین روز جمعه خوش به حال آن بندگانی که امروز احترام میکنند، خواه زن باشد خواه مرد. امروز روز جمعه هست، در گردن زن و مرد فرض است ادا کردن نمازش. این عقیده های باطل و عقیده های بیکاره که برای زن نماز جمعه فرض نیست، اینا را باید ما پس سر بگذاریم. برای زن از مرد دیده فرض تر است و امروز از همه مهمتر برای زنها هست نماز جمعه. در هر جایی که باشه الحمدلله امروز شما شکرانه کنین که گرد و گوشه که در کلاب ما و شما تمام